یاران و همراهان سلام، امیدوارم که روز و روزگارتون خوش باشه. با یک ویدیو آموزشی جدید در خدمتتون هستم. در این آموزش که در 2 پارت تقدیم حضورتون میشه، میخوایم که این 2 تا بلاک رو که به صورت داینامیک هستند با همدیگه نحوه ساختش رو یاد بگیریم و ببینیم که چطوری میتونیم از بلاک های هوشمند توی کارهامون استفاده کنیم. من افشین حیاتی هستم و شما مهمان کانال اکدمن هستید. اگه به حوزه طراحی با کامپیوتر علاقه‌مندید و از این دست آموزش‌ها خوشتون میاد، میتونید با سابسکرایب کردن این کانال و زدن دکمه نوتیفیکیشن از ویدیوهای جدید من باخبر بشید. اگه از این ویدیو هم خوشتون اومد، حتما لایکش کنید و برام کامنت بذارید. بریم سراغ ویدیو. پلان و برش من پله 3 بعدی رو ترسیم کردم. میام فرمان بلاک رو اجرا میکنم، بی اینتر، اسم بلاکم رو میذارم str plan، محل قرارگیریش رو این نقطه تعیین میکنم، میگم این نقطه مرجعم باشه، موضوعاتی که در ساخت این بلاک شرکت میکنن این باشند، اینتر. گزینه الو اکسپلودینگ رو فعال میکنم که بتونم بعدا این بلاک رو اکسپلود بکنم به راحتی، و همینطور اوپنینگ بلاک ادیتور رو فعال میکنم که بعد از ساخته شدن بلاک به محیط بلاک ادیتور منتقل بشم. اوکی رو میزنم، میام در محیط بلاک ادیتور شروع میکنم تجزیه تحلیل کردن اون چیزی که میخوام. ببینید، من میخوام وقتی که بلاکم رو توی صحنم وارد کردم بتونم طول و عرض این 4 تا ایستگاه رو یا این 4 تا پاگرد رو کنترل کنم، بتونم زیادشون بکنم. الان مقدار طول و عرض این 100 سانتی متر هستش، من میخوام بیشتر از 100 اگر نیاز داشتم بیشتر بکنم. در اتوکد اگر همچین کاری بخوام بکنم از فرمان استرچ استفاده میکنم، اس اینتر، میام این قسمت رو یه 30 پلیگون میکشم، میگم این موضوعاتی که داخل 30 پلیگون من هست استرچ بشه، اینتر. میگه از کجا شروع بشه. ببینید از کجا، من میگم از این نقطه شروع بشه، فرضاً یک مقداری رو براش تعیین میکنم، مثلا 50 واحد، میگم 50 واحد بره جلو. کنترل زد میزنم. در بلاک هم دقیقا همینطوری هست. من باید تعریف کنم که این موضوعات استرچ بشند و یک طول جدیدی پیدا بکنند. برای این پله ها باید تعریف کنم که وقتی من این رو میخوام حالت استرچ، این طول بازوی پله رو بیشتر بکنم، تو بیاد در هر 30 سانت یک پله برای من قرار بده. صرفا این رو به صورت یک مستطیل، به صورت یک رمپ برای من افزایش طول نده، این رو بیاد توش تقسیم بندی کن. برای این کار توی اتوکد من از فرمانهایی مثل کپی یا اری استفاده میکنم. وقتی که میخوام چند تا موضوع رو کنار هم بچینم به صورت کپی، میام از اری استفاده میکنم. اینجا هم دقیقا همون هستش. پس من باید یک سری پارامتر و یک سری اکشن تعریف کنم که تا زمانی که این اکشن ها رو به اون پارامترها نسبت نداده ام، عملا بلاک هوشمند نساختم. پارامترها در این پالت قرار گرفته. اگر این پالت رو نمیبینید کافیه که این دکمه رو بزنید و پالت برای شما نمایش داده میشه. میایید روی پارامترها، شما برای اینکه یک کاری انجام بدید باید از انواع پارامترها استفاده کنید: پوینت، لینیر، پولار، ایکس و وای، روتیشن، الاین، فلیپ، ویزیبیلیتی و لوکاپ و بیس پوینت. شما برای هر کاری باید یک پارامتر تعریف کنید. مثلا من پارامتری برای این طول تعیین میکنم که بیام مقدار اون رو تغییر بدم. میام از پارامتر لینیر استفاده میکنم برای
تغییر ابعاد پاگردها. از اونجایی که من میخوام به طور همزمان هر 4 پاگردی که وجود دارند به یک اندازه بشه، من نمیتونم اصولاً پاگردها متفاوت باشه. نمیتونه این پاگرد 2 متر در 1 متر باشه، این پاگرد 1 متر در 1 متر و نیم باشه. پس باید این 4 تا با هم همزمان تغییر بکنن. از پارامتر لینیر استفاده میکنم، تعریف میکنم از این نقطه تا این نقطه این پارامتر ابعادش هستش. ابعاد این پارامتر در قسمت پروپرتیز مشخص. اگر شما این پارامتر رو انتخاب بکنید در قسمت پروپرتیز میبینید که طول دیستنس اون رو 100 زده، اسمش رو دیستنس 1 گذاشته و یک سری مشخصات برای اون در نظر گرفته. فرضاً اسمش دیستنس 1 هستش، من میخوام چون کنترل بهتری داشته باشم اسمش رو بذارم W به عنوان شورتکات ویت یا ارز. خب الان اسم این تغییر کرد به W. خب حالا تا زمانی که من برای این پارامتر تعریف نکنم که چی کار باید بکنه، عملا این هیچ کاری نمیکنه و بلاک من به عنوان یک بلاک هوشمند نیست. پس برای یک پارامتر حداقل باید یک اکشن تعریف بشه که روی این پارامتر چه عملی انجام بشه. من اینجا میخوام روی این پارامتر اکشن استرچ انجام بشه، این رو میخوام استرچ کنم این قسمت رو. پس میام از اکشن استفاده میکنم. اکشن ها هم مختلف هستن. موو که باعث حرکت موضوعات میشه، استرچ باعث میشه موضوعات رو استرچ بکنیم، اسکیل، پولار استرچ که در جهت طولی و عرضی استرچ رو انجام میده، روتیت، فلیپ از اسامیشون مشخص هستن، اری، لوکاپ و بلاک پروپرتیز که موضوع بحث امروز ما بیشتر موو و استرچ و فلیپ و اری هستند. یعنی ما این 4 تا اکشن رو در این بلاک استفاده خواهیم کرد. خب من میام ابتدا به ساکن روی این موضوع، روی این پارامتر یک اکشن استرچ اعمال میکنم. به محض اینکه استرچ رو بزنم میگه در خط فرمان میگه پارامتر رو که مد نظرته انتخاب کن. من پارامتر رو انتخاب میکنم، میگه که نقطه شروع اون پارامتر رو اعمال کن. ببینید الان در حال حاضر 2 تا فلش در 2 سر این پارامتر قرار گرفته و به من این امکان رو میده که این اکشن استرچ رو در هر 2 طرف اعمال بکنم. اما از اونجایی که من میخوام اینجا نقطه ثابت من باشه، پس باید تعریف کنم که این پارامتر یک گریپ داشته باشه. ما به این فلش ها و این سمبل هایی که باعث تغییر موضوعمون میشه میگیم گریپ. اگر من از اکشن خارج میشم، اگر روی این موضوع من کلیک بکنم در قسمت پروپرتی گزینه آخر نامبر آف گریپ رو میبینم. پس از اونجایی که من میخوام فقط در این جهت اکشنم فعال باشه، باید تعریف بکنم که این یک گریپ داشته باشه. میام اینجا تعداد گریپ رو روی 1 میذارم. حالا شاید برای شما سوال پیش بیاد که چرا این گریپ رو حذف کرد، این گریپ رو حذف نکرد. به خاطر اینکه موقعی که من داشتم پارامتر رو ترسیم میکردم از این نقطه شروع کردم، یعنی نقطه ابتدایی من اینجا بود، نقطه انتهایی که انتخاب کردم اینجا بود. معمولا وقتی شما یک گریپ انتخاب بکنید نقطه انتهایی رو به عنوان اون گریپ فعال در نظر میگیره. خب حالا بریم اکشن رو بهش اعمال بکنیم. اکشن استرچ رو بهش اعمال میکنم، میگه پارامتر رو انتخاب بکن، این پارامتر رو انتخاب بکنم. حالا میگه که نقطه ای که میخوای از اونجا اون اکشن شروع به کار بکنه کجا هستش. میگم از این نقطه، همین نقطه‌ای که الان گریپی که الان علامت زده. خب
میگه یک سی پلیگون بکش. تو استرچ هم ما می اومدیم یک سی پلیگون میکشیدیم. میگم این سی پلیگونیه که من مد نظرم هست. میگه خب تو این سی پلیگون چه موضوعاتی میخوای فعال باشه؟ میگم که این موضوعات میخوام عمل بکنن. خب عملا من یک بلاک داینامیک ساختم. به محض اینکه اینتر بزنم یک بلاک داینامیک برای من ساخته شده. هرچند این بلاک ناقص هستش ولی من میام تستش میکنم. در مراحل اول ما این تست بلاک رو زیاد خواهیم داشت. خب ببینید من میام این رو استرچ میکنم. این بازو ارزش بیشتر شد اما این بازو ارزش بیشتر نشد. همچنین این موضوعات میبینید که با این حرکت کردن. در فرمان استرچ اگه خاطرتون باشه موضوعاتی که کاملا داخل اون سی پلیگون قرار می گرفت اونها موو می شدن، مثل این موضوعاتی که هستن، این چند تا مستطیلی که اینجا هست. ولی موضوعاتی که قسمتی از اونها داخل سی پلیگون قرار می گرفت اونها استرچ می شدن، مثل این مستطیل، این چند تا مستطیلی که اینجا هستن. چون ما فقط این قسمتش رو انتخاب کردیم اینها موو شدن، معذرت میخوام استرچ شدن، ولی این یکی این قسمت موو شده. خب حالا من باید تعریف بکنم که همزمان وقتی که این داره افزایش طول پیدا میکنه این قسمت هم افزایش طول پیدا بکنه. پس باید یک اکشنی تعریف بکنم، بگم که این پارامتر رو این اکشن هم تأثیر بذاره. من این رو ریست میکنم، کلوز بلاک، تست بلاک، برمیگردم به محیط ادیت بلاک. میام روی این پارامتر یک اکشن دیگه تعریف میکنم. برای هر پارامتر من حداقل یک اکشن میخوام تا اون پارامتر اعمال بشه، ولی میتونم تا 10 تا اکشن هم برای یک پارامتر تعریف بکنم. میام میگم دوباره پارامتر استرچ روی این معذرت اکشن استرچ روی این پارامتر از این نقطه مبدأش باشد و سی پلیگونی که میکشم ببینید این قسمت باشه و موضوعات اینها باشند. اینتر الان 2 تا اکشن دارم. اینجا میبینید اکشن استرچ و استرچ 1. هر کدوم از این اکشن ها اینجا یک سری خاصیت هایی دارن که من میتونم اونها رو تغییر بدم، یا میتونم روی اکشن کلیک راست بکنم و از منویی که اینجا هست اون کاری که نیاز دارم رو اعمال بکنم، مثل دیلیت کردن. اگر بخوام این اکشن رو دیلیت بکنم کافی که اینجا دیلیت رو انتخاب بکنم. اگر مقادیری که برای اکشن تعریف کردم مثل این سی پلیگون و موضوعات بخوام تغییر بدم میتونم از این 2 گزینه استفاده کنم، یا بیام بگم قبلی رو اصلا حذف کن، یک انتخاب جدید به من بده، یا انتخاب هایی رو که داشتم اصلاح بکن. مودیفای رو میزنم. ببینید اینجا میتونم سی پلیگونم رو جابجا بکنم مثل الان و همینطور یک سری موضوعات رو کم یا زیاد کنم. در حالت دیفالت این به موضوعاتی که دارم اضافه میکنه، ولی اگر ریموو رو انتخاب بکنم، مثلا ریموو رو من میزنم، این خط رو از این انتخاب کم میکنم، دوباره اد رو میزنم، این خط رو بهش اضافه میکنم. میبینید با کم کردن و زیاد کردن انتخاب رنگ اون عوض میشه. اینتر رو میزنم و از این فرمان ادیت میام بیرون. خب الان اگر این رو من تست بکنم، ببینید با استرچ کردن این قسمت همزمان این پاگرد کناری هم داره استرچ میشه. من میتونم به جای اینکه با دستم با موس این رو استرچ بکنم براش مقدار تعیین کنم. الان عرض پاگرد من 100 هستش، میخوام این رو تعریف بکنم مقدارش بشه 150.
150 رو میزنم، هر دو تا پاگرد ارزششون تغییر میکنه. من میخوام برای این تغییر مقدار یک محدودیتی تعریف بکنم که اولا از 100 کمتر نشه، در ثانی فرضاً تا 2 متر بیشتر این استرچ انجام نشه. یعنی مقدار عرض راه پله من، مقدار عرض این پاگرد من، یک بازوی من، مقدارش نهایتاً بشه 2 متر. برای این کار کافیه که از محیط تست بیام بیرون و روی این پارامتر تعریف بکنم که در این قسمت value set تعریف بکنم که مینیموم طول 100 باشه، یعنی کمتر از 100 دیگه پاگرد نداشته باشم و ماکسیموم طولم 200 باشه. میبینید اینجا برای من محدوده تغییرات این پارامتر رو داره نشان میده که میگه از اینجا تا اینجا میتونه طولش تغییر بکنه. در اینجا یک سری دیستنس تایپ میبینید. دیستنس تایپ وقتی که نون هستش شما میتونید به هر اندازه‌ای که دوست دارید اگر این قسمت ها رو 0 قرار بدید اون تغییر رو اعمال بکنید. اگر از به حالت اینکریمنت باشه علاوه بر دیستنس مینیموم یه دیست اینکریمنت هم داره که یعنی استپ به استپ پیش بره که از این در پله ها استفاده خواهیم کرد، از این گزینه اینکریمنت استفاده خواهیم کرد. همینطور میتونیم لیست هم براش تعریف کنیم، بگیم از نوع لیست باشه. وقتی از نوع لیست باشه اینجا باید واسه لیستمون تعریف کنیم که چه ابعادی رو میتونه داشته باشه. لیست ولیو لیست رو اینجا من میام تعیین میکنم مقدار 100 فرضاً میگم 110 اد 120 اد 150 اد 200 اد. اوکی، دقت کنید اینجا این تغییرات داره اینجا اعمال میشه. من میام وقتی که این رو الان البته تو محیط تست باید این کار رو انجام بدم، میرم تو محیط تست. خب وقتی این رو اعمال میکنم ببینید روی هر کدوم از این خطوط وای میسته و شما بالفرض نمیتونی مقدار 180 رو براش اعمال بکنی. حتی اگه من دستی هم بزنم 180 دیست بگیرم این رو 2 متر اعمال کرد، نزدیک به اون مقداری رو که تو لیست من هست اون رو انتخاب کرد. 180 به 200 نزدیک تا 150 اومد این رو اعمال کرد. خب من میتونم به 3 حالت این اکشن رو انجام بدم، یا از نوع نون باشه، یا از نوع اینکریمنت باشه، یا از نوع لیست باشه که من اینجا نون رو انتخاب میکنم و براش مینیموم و ماکسیموم تعریف میکنم. میگم مینیمومش 100 باشه، ماکسیمومش 200 باشه. نمیخوام پاگردم بیشتر از 200 باشه. بریم برای طول این پاگردها هم همین کار رو انجام بدیم. پس میام اول یک پارامتر لینیر تعیین میکنم، میگم از اینجا تا اینجا، اسمش رو موضوع رو انتخاب میکنم، اسمش رو عوض میکنم L مخفف لنس، میگم طول انقدر. میام تعداد گریپ رو تعیین میکنم، میگم 1 باشه. در اینجا حالت دیست تایپ هم نون باشه، مقدار حداقل 100 و حد اکثر 200 باشه. این تعریفات رو براش انجام دادم. اگر برم تست بکنم موضوع رو که انتخاب بکنم بلاکم رو، میبینید که هنوز فقط من این پارامتر رو دارم میتونم تغییر بدم. این پارامتر رو چون اکشن هنوز براش تعریف نکردم عملا نمایش نمیده. کلوز رو میزنم میرم اکشن تعریف کنم. اکشن استرچ رو بهش اعمال میکنم، میگم به این موضوع از این نقطه
سی پلیگون هم این قسمت باشه. خب موضوعات انتخابی این موضوعات باشند و در نهایت اینتر. ببینیم چه اتفاقی میفته وقتی من میام این رو حرکت میدم. این بازو، این معذرت میخوام، این دوتا تغییر کردند اما این دوتا ثابتن. پس باید یک اکشن برای این قسمت تعریف کنم که همزمان با این هم طول اون پاگرد بیشتر بشه. میام کلوز رو میزنم، برمیگردم، یک اکشن استرچ دیگه تعریف میکنم، میگم نسبت به این پارامتر از این نقطه سی پلیگونم در این قسمت قرار بگیره و موضوعات فعالم این موضوعات باشند. اینتر تست. خب موضوع رو انتخاب میکنم، میبینید اکشنم فعال شده، اعمال میکنم. هر دو به یک اندازه اگر دیست بزنم یا DLI بزنم، اینجا تا اینجا مقدار 200 هست، اینجا هم از اینجا تا اینجا مقدار همون 200 هست. خب تا اینجا من دو تا پارامتر و اکشن تعریف کردم و تونستم کنترل پاگردها رو در اختیار بگیرم. حالا کافیه که برای این سه تا بازو هم پارامتر و اکشن تعریف کنم. پارامتر لینیر رو به این به این بازوهای پله اعمال میکنم. یک اینتر میزنم برای این نقطه، این پاگرد، ببخشید این بازو، دوباره اینتر برای این بازو. به ترسیم پارامترهای من دقت کنید. از اینجا شروع کردم اومدم اینجا، از اینجا شروع کردم اومدم اینجا، از اینجا هم به اینجا. هر سه تا پارامتر رو انتخاب میکنم، میام تعداد گریپ هاش رو میذارم روی یک. ببینید این حذف شد، برای این پارامتر این نقطه حذف شد، برای این پارامتر هم این نقطه حذف شد و گریپ ها در اینجا قرار گرفتن. خب یکی یکی اسم هاشون رو هم عوض میکنم. میزنم S1، S2. دقت کنید دو تا پارامتر نمیتونه یک اسم داشته باشه. در این حالت الان ببینید من دو تا موضوع رو همزمان انتخاب کرده بودم، اگر اسم میذاشتم ارور به من میداد. این رو S3 میذارم و میام بیرون. خب الان برای اینها اکشن تعریف نشده، به خاطر اون یک علامت هشدار به من نمایش میده. میام یکی یکی برای اینها حالت دیست تایپ رو میذارم روی اینکریمنت، چون میخوام استپ به استپ این استرچ انجام بشه. وقتی که من میخوام این رو جا به جا بکنم، از اینجا حرکت بکنم، بیاد به صورت یک رمپ این رو استرچ نکنه، بلکه بیاد بین این رمپ یک سری پله قرار بده. خب این رو به حالت اینکریمنت قرار میدم، میگم طول هر کدوم از این پارامترها 30 سانتی متر هست. 30 رو براش وارد میکنم. میگم مقدار، حداقل مقداری که میخواید داشته باشه چقدره؟ میگم 30 سانتی متر کمتر نشه، چون نمیتونم پلم رو یکی 30 باشه یکی 28 باشه. میگم همه 30 سانتی باشه. میگه بیشترین مقداری که میخوای این پارامتر تاثیر بذاره چقدر. ببینید این تا بی نهایت رفته، من نمیخوام انقدر داشته باشم. به طور مثال این رو روی 240 تنظیم میکنم، یعنی 240 سانت این طول این بازو باشه که 240 سانت میشه 9 تا پله. شما اگر بیشتر بخواید این رو میتونید تا 300 بیاریم بشه 11 تا پله. خب این رو من به این صورت تنظیم کردم. این یکی موضوعات رو هم همزمان انتخاب میکنم و نوعش رو میذارم روی اینکریمنت.
سی، مینیمومش رو هم روی سی میذارم و ماکسیمومش رو روی 240. خب این ستا رو تعیین کردم. من برای این بازو اکشن ها رو تعریف میکنم. این دوتا بازو هم دقیقا مثل همین هستند. این رو به خودتون واگذار میکنم که خودتون این کار رو انجام بدید و این رو تمرین بکنید که اون چالش براتون ایجاد بشه، به سوال بر بخورید. اگه سوالی داشتید حتما برام مطرح کنید که جواب بدم خدمتتون. خب میام اکشن تعریف میکنم. میگم اکشن به جای اکشن استرچ میام از اکشن اری استفاده میکنم، چون میخوام استپ به استپ از این پله‌ای که دارم کپی بکنه. میام روی این پارامتر اعمال میکنم. اینجا از من دیگه اون نقطه رو نمیخواد، میگه موضوعاتی که میخوای اری بشند رو انتخاب بکن. میگم موضوعاتی که میخوام انتخاب بشن این مستطیلی و این خطچین هستش. اینتر. میگه فاصله هر استپ چقدر باشه. من تعریف کردم 30 سانته. میگم هر 30 سانت یه دونه از این موضوعات رو بذار. تمام. الان این اکشن تعریف شد. اکشن اری اینجا داره نمایش میده. خب تست. بلاک رو انتخاب میکنم. این استرچ رو انجام میدم. این استرچ انجام شد. موضوعات من اری شدن، اما این موضوعات اینجا موندن. باید این موضوعات همراه با این استرچ حرکت بکنند. پس باید یک اکشن موو تعریف بکنم که وقتی این استرچ داره انجام میشه، این موضوعات، این بازو، این پاگرد، این بازو، این پاگرد، این بازو، این پاگرد همراه با این حرکت بکنن. خب کلوز رو میزنم، برمیگردم اینجا، یک اکشن موو تعریف میکنم نسبت به این پارامتر. میگه کدوم نقطه رو مبدا قرار میدی؟ میگم این نقطه رو. خب میگه چه موضوعاتی میخوای موو بشن؟ میگم تمامی این پارامترهایی که دارم، تمامی این موضوعاتی که دارم. ببین من حتی این دوتا موضوع پارامتر رو انتخاب کردم. چرا؟ میخوام گریپ اینها هم با این موضوعات همزمان موو بشند. خب موضوعات رو انتخاب کردم. تمام. اکشن موو اینجا اضافه شد. خب بریم تست کنیم. تست. الان میام این رو موو میکنم. خب بذارین عدد بدم. عدد 230 رو بهش میدم. چون من از نوع اینکریمنت تعریف کردم این رو، میبینید که این دقیقاً آورد روی مضربی از سی این رو نگرداشت. DLI اینتر از این نقطه تا این نقطه مقدارش من 230 گفته بودم، ولی مضرب سی در نظر گرفت 8 تا 240. این رو به 240 تبدیل کرد با وجود اینکه من مقدار 230 رو براش تعریف کردم. خب اگر من از نوع اینکریمنت این پارامتر رو تعریف نمی کردم چه اتفاقی می افتاد؟ من برمیگردم کلوز میزنم، میام تو محیط ادیت، این پارامتر رو انتخاب میکنم، از نوع ناون میذارمش. حالا این رو تست میکنم ببینیم چه اتفاقی میفته. من میام اینجا مقدار 215 رو براش اعمال میکنم. ببینید اومد اینجا یک گپی افتاد. به خاطر همینه که من میام از نوع اینکریمنت انتخاب میکنم و میگم که تو طولهایی با مضرب سی رو فقط قبول بکن و اگر کمتر یا بیشتر از این مضارب بود اون رو بیا گرد کن، یا رو به پایین یا رو به بالا، بستگی به اون مقداری داره که وارد میکنم. پس این رو برمیگردم، حالت اینکریمنت رو براش فعال میکنم، موضوع رو انتخاب میکنم از نوع اینکریمنت باشه
و مقدار C240 رو براش تعریف میکنم. این دوتا بازو رو شما باید خودتون انجام بدین. من میام سه تا پارامتر دیگه تعریف میکنم تا این بلاک هم تموم بشه. اولین پارامتری که تعریف میکنم دو تا پارامتر فیلیپ هستش. میگم یک فیلیپ اینجا قرار بده به این صورت، یک فیلیپ هم دوباره اینجا قرار بده به این صورت، که وقتی که من روی اینها کلیک میکنم موضوعاتم نسبت به این محور و این محور میرور بشه که من بتونم این رو بچرخونم اون باکس پلم رو. و یک نقطه هم برای جاگذاری این انتخاب میکنم. حتی میتونم یک الاینمنت هم انتخاب بکنم ولی از این صرف نظر میکنم. حالا میام برای این دوتا پارامتر میام یک اکشنی تعریف میکنم. میام رو اکشن فیلیپ رو برای این تعریف میکنم. اینتر میگه چه موضوعاتی، همه موضوعات رو انتخاب میکنم و اینتر. حالا دوباره اینتر رو میزنم روی این پارامتر فیلیپ رو اعمال میکنم، میگه چه موضوعاتی، باز میگم تمامی اینها، اینتر. اگه دقت کنید پارامتر بیس پوینت اکشن نیاز نداره. شما داری تعریف میکنی که این نقطه 0,0 این ترسیم هستش. حالا این نقطه 0,0 میتونه توی محیط مدل تو هر نقطه‌ای قرار بگیره، ولی دستگیره حرکت من، نقطه اینزرشن من اینجا هستش. خب بلاک من تموم شد. برای اینکه این رو سیو بکنم فرمان BS رو اجرا میکنم، اینتر، بلاکم سیو شد. حالا BC رو اعمال میکنم، بلاک کلوز، اینتر، برمیگرده به محیط ترسیم. خب بلاکی که ساختیم رو تست بکنیم. میام موضوع رو ارزش رو اضافه میکنیم. یه مشکلی هست، این گریپی که اینجا هست نباید اینجا باشه. چرا؟ من وقتی که واسه این پارامتر تعریف کردم که جا به جا بشه، اون موقع این پارامترها رو نساخته بودم. پس تو انتخابی که کردم این سه تا پارامتری که اینجاست، اینجا و اینجا، اینها انتخاب نشده. خب میام این رو کلیک راست، بلاک ادیتور، میام اینجا تعریف میکنم. میام این پارامتر رو انتخاب میکنم، استرچ 2، کلیک راست، اکشن، مودیفای سلکشن، میگه سی پولیگون بکش، میگم سی پولیگونم اینه. میگه چه موضوعاتی رو میخوای اضافه کنی، میگم این سه تا پارامتر هم به موضوعاتم اضافه بشه، اینتر. حالا این رو BS، اینتر، BC. اگر این پیام اومد سیو رو بزنید، BC، اینتر. خب میام اینجا، الان ببینید سر جاش درسته. اگر این رو من برگردونم پایین، پیوسته این تو این کنج قرار گرفته. پس به این دقت کنید. بیشتر از 2 متر و 40 هم نمیشه. فیلیپ به چپ و راست، بالا پایین داره انجام میشه. عرض پاگردها اینجا داره اصلاح میشه، انجام میشه هر چقدر که بخوام. خب اینها هم به این صورت. پس بلاک من مشکلی نداره. این هم نقطه همون بیس پوینتیه که تعریف کردم براش. از اینجا میتونم بگیرم و این رو جا به جا بکنم. اینزرشن پوینت هم اینجا هستش. خب این ویدئومون اینجا تموم میشه. حتما این تمرین رو انجام بدید. این بلاک رو به طور کامل خودتون بسازید.
اگر سوالی بود در خدمتتون هستم تا قسمت بعدی این بلاک هوشمند که قراره در اون این برش و نما رو با هم بلاک هوشمندش رو بسازیم. شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدار.